هایی به تو بگم در گوشی، کسی نشنوه حرف میزنم از دختر فروشی، کسی نشنوه صدامه که خلاف شنه میگن زبای از سکوت که سکوت رسمی شه. فریاد به جای اون سکوت یک زن، فریاد به جای اون زخمای ایتن، فریاد در جسمی که تقفل خسته شد، زیر فشار غیبت ها شما شکسته شد. آهنگ دختر فروشی و موزیک ویدیو رو زمانی درست کردم که خانواده‌ام مجبور بودن که منو بفروشن و در ازای پولش یه دختری رو برای برادرم بگیرم. خب این یه سنته در بعضی از نقاط افغانستان. دخترایی که قبل از سن قانونیشون باید عروس بشن، کلاً کودکشون رو از دست میدن، دیگه امیدی به زندگی کردن ندارن و اینکه همش فکر میکنن با کسی که دارن زندگی میکنن شوهرشون، با اون شخص زندگیشون رو میگذرونن که بهش تجاوز کرده. وقتی که من داشتم می اومدم آمریکا، تصویر دوستم تو ذهنم بود با صورت‌های کبود، صورت‌های که فکر می‌کردی یه فرد سال خورده است. برای جلوگیری از ازدواج اجباری هر جایی که مثلا کانفرانس هست سعی می‌کنم دعوت بشم و این کمک می‌کنه تا مردم آگاه بشن از این وضعیت. وقتی آگاه بشن داستان این دخترها رو با خودشون تقسیم میکنن، شیر میکنن و باعث میشه تا دولت با خبر بشه. کسی بری جور نمیشناسی. فریاد به جای اون سکوت یک زن، فریاد به جای اون زخمای ایتن، فریاد در جسمی که تقفل خسته شد، زیر فشار غیبت ها شما شکسته شد.